سلام علیکم اندلم باشین اون دیوره قیدیت درستی داره پیش کله کو گیرد مدار تو چاره تو مدار کو صدا کو چرا چی می تو صدا کو تو چی قدر چی ما خب تو هم سایمانی تو بچه مدار میکنی خب بگو آنه ما مدار خو تو مدار تو شرم یا نداره چی چره مدار تو مایه پیار من اونجا دار کنه پیار من مدار من میره جلوی مدار من میره به پیار تو زنی میاره پیدا میکنه جلوی میکنه آخه کل خراب ما همسایه تونیم یا نواسی کاکا تونیم خب نواسی کاکا منی همسایه ما نمیشی نه مدار من بیکاره بیا می هسته که مدار مال تو از این امثال این اون پخته میکنه مونده علاقه برفته سر خور وزیر کلر بک داشته اگر نه صدا میکردم پشت در چیز تو می هسته سگ میگیره تو نکه میبردم به خود مدار مگب میزیدی نه خب چرا مدار پیتا کارا بکنه مدار من بیکاره بیا مدار تو نمزد دار چه پیار تو نزبت دار کنه خب جلوی کمک کده دیپک برو که به یک بسکلتر میزنم به دیوار مالیا نه چند تا بشه دیگه مثل تو 50 و 60 تا مالیا برو به مدار خب بگو چیزه بگو مدار گلک بیکار نبیا شما نزبت پیارتو نزبت دار کنه گیلا گوش کن برو به مدار خوب بگو اگه پیار من اونجا دار شه در سرا شما ریشه میکنو برای تو بیا کن اونجا دار کنه 40 سال از عمر تو بگشته مالیا به کجا هستی؟ نشه یا خما؟ نشه طور میبینم نشه میشم سختتو بگیره مگر هونا کو مردم سینده بشی بله برو تا سلام شو که چیز سیب شده شکره مخزارم تو بکنی سیب درفته مدار من هست تو نه بابا مدار خوبه دیگه خوبه برو داشتنی سلامتیم بخیرین چی گپوه شما دیدیم اختلاطات دیشب یاد مامات دیشب تو به خانم اختلاط از شما شد چی اختلاط بچون البته غیبت میکردیم باز نه غیبت خونه بوده ما شما یک چیزی بپرسم همین دختره خالمه چی مشکلی داره خود شما که شما مایم به سر زن کنین آفرین دختر خاله تو هیچ مشکلی نداره 24 ساعت نون خونه به داخل از خونه یکیه لا نورالله سعی کنیم شما اگر شما به جنگ و جنجال میگیم مشتیخند میگیم با هر خونه میگه پاسته با هر خونه زنشو جنجال داره جنگ داره خانواده داره یکی گپ نشد ابا چون به یک مرد چند تا زن روایه صحیحه نفره که زن میکنه 4 تا زن یا 7 تا زن میکنه پول هم داره چند سال میشه بعد سرشو نخوره گوشنگی لورس میرین چند سال میشه همین دختر خاله تو چند سال میشه به خونه منه چند سال میشه 100,000 دفعه بزو گفتم وقتی که من سر کار میام نون خونه مریاکی نکو که باور بکن که تو بدبخت میکنم دای وقت میته خان مر گرفته داره و جنجال داره شما ملامت بودین دیگه او هم بیکار نیه ما 24 سال خودش با جنگ و جنجال کنه او هم خوش نیه دیگه یعنی خلاصه همیر بگم عباس جان خوش باشم دیق باشم مزن میکنم خلاصه گپ بگم من دیگه ازی بیشتر تیر کردن نمیتونم بزی خلق تنگ من دلم و دختر خالی ما میسوزه 20 سال خودش ما زندگی میکنه حال شما ایدا زن دیوم کردیم زندگی بدبخت میشه خراب میشه ایرای خدایه بارا کاکا دل تو به خودت بسوزه مادر خو میگفته که میام 4 کلمه نصیحت میکنه 20 سال میشه عمر من نسبت کرده بیشتر از این دیگه ما تا کی صبر کنم مجبور شدم
با نگاه کو که یک دونه مو به تا سر دست دختر خاله تو نمونده. حالا تو بیا میادی اینجا جلوگیری میکنی به من. لا یه از گپا نیه دامت دختر خاله که اختلاط نکنه شام یک اخلاق خوبی نداریم. از سر کار که حال ما به ترمز بزنیم به پینک بزنیم. هر کس کار میکنه که نشه بخونه کار کنی خستش بیای بخونه جنگ کنی خود زن. مال اختیار خوردارم یا ندارم؟ من زن میکنم اختیار خوردارم. از کی سیخو میکنم؟ این کار به شما چی ربطی داره؟ 24 ساعت به تا خونه غیبت و غیبت دزدی داره. مادر تو همین کار اثر خود چی نمیندازه. اختیار خوردار نگه من دل میسه. بخستی بیا من دیگه من گپ یاد میت فقط میگی تو پیار من یا برار کلون منی. شو خوین افشتگی لواس میره زن. روز اول که همین بدم برای من بدادی بودی میفهمودی میگفتن تو به خونه میمرد که میری 4 روز گذاره کو. ای تو کارا نکو. آن خود زندگی خورزات خراب کرد. آن باشه که عمر خور بودی نداره. بدبخت روزگار باشه. بله. الهی در بگیره ای زمانه کسی به میار خوشیشتن نتانه الهی خانه شیطون خراب شد. الاف کنه ای مادر تو چی حق داره که میره جلوری میکنه که نورار ماه نمزاددار کنه ها؟ چی حق داره؟ چی نه مادر تو؟ مادر من زن پیرمه. زن پیرمه بفهم مادر خود تو کلون اون خونه بگو نریم جلوری نکنین که با خدا قسم میفهمی. چی شرط سه کشته کجا کجا میکنه خور که بیعقلی خود سر خوبندا همون خود نولا به جنجال شده ما سمون سر خوبلا کنم هم ترجیح بزنم تو رو هم برادیو بفهمیدی؟ بله. بفهم مادر خود جلوری نکنن با خدا قسم بفهم که نولا نمزاددار شده اول دست پا تور میشکنم بفهمیدی؟ اول دست پا تور میشکنم بابا میرم با خونه گپ میزنم دست بابا ها به خاطر که مادر تو جلوری کرده اگه مادر تو جلوری نمیکرد به نولا کس موقع مرده خور نمیده. بس بگی من میگم جلوی نکنه لینگو نمیشکنی. نه با مادر خوب بگو تو کنم خونه برف تو شاید بکنم. خوبه میگم چون زن نیلیلا 24 ساعت جنگ میکنه نمایه. اشتباه کردم خودت نورا هیچ کس گزاره کرده نمیتونه. همین دختر خاله من 20 سال خودی از این گزاره کرده. عباس به گناه دارم لینگو نشکی. برو با مادر خوب بگو عباس گفته خواهشن همین کارا از سر خوب بندازین نریم جلوی نکنه کار خوبی نیه زندگی مستمون خراب میشه. 20 سال زندگی کنال زندگی خراب شه. خوبه با من همیشه دستی من عباسم فهمیدی؟ با اگر دستپاتو نشکستونه بگو اسم تو عباس نبوده دول اسیا بوده. باشه من خبر شد که نولا نمزاددار بشه با بفهمی. خوبه برو بیتر همینه که بری جلو مدخل بگیری. خوبه برو جلو شو. به تو بگفتم که با نگی نگفتی. خوبه خب گوشا خوروا که تو هم برو مدخل بگم میته که پایه بفهمیدی با خبرشون به بابا تو میگن گیلک خبرشون دو دست پاتو میشکنم با گله نکنی. جنده کردیم شما هم دیگه. خدایا شکر داره. اینه برق گیری تو چی؟ نیلیلا بشین تو نمیتونم لینگو به دست میکنه. چه کار ترگیلک چی میگی؟ نیلیلا همسایه خب که ماما پیرگی پش خب این ماه نوزبدار شه این نوزبدار میشه یک بار عباس من بدیده میگه اگه مادر تو برای نیلیلا زن بستونه مردو لینگ ترمیش کنه برای اگه نوزبدار شردو لینگ رو میشکنه چکار کنه؟ به تو چی ربطه داره به عباس چی ربطه داره؟ میگه که چری مادر تو میره جلوی میکنه. حالا مادر تو جلوی نورالله کرده. ها مادر تو چی کار داره؟ اصلا مادر تو بیکاره که بره جلوی نورالله بکنه. از او کرده بره به تو یک بیوزن یک دختره که مثل تو میتونه دیونه ساده باشه بستونه به تو جلوی نورالله میکنه مادر تو. نه حالا من برو که با مادر خوب بگو. خب با کی به تو گفته پاتور میشکنم؟ عباس مالا بر به تک کچه باق بدید که اگه نیلیلا زن کنه با خدا هردی پاتر میشکنن دستا برم به خیالم بگفتن. حالا به نظر تو که دستاتو رو هم بگفت که خودی پا میشکنی یعنی یک پار میشکنه؟ تو کامی تو بگفت من تو به خیالم که گفت اگه دستاتو رو میشکنه من تو پار 100% گفت. گیلک اول دیوم که آسون نیه که کسی دگه کس برای زن کنه با بیایه عباس کن زن نورالله دختر خاله اینه نیه؟
خب او چی ربطی داره بزرگ متقاله به سر خوار زن میکنن نمیتونه دست پا دیگه کاسبش کنونه یعنی نه اگه عباس خیلی غیرتیه بره دست پا نورالله بش کنونه آه ها دیگه بگم دست پا من اشکازیر بشکی اصلا بی تو گفته خب که تو بری به پیش مادر خود تو سادی بی عقلی بری به پیش مادر خود به گریهشی گی کار نکو جلو روی با بفهمیدی آه. اصلا یک چیز دیگه من به تو آه. بگم مادر تو بیکاره که از اینجا بره دو تا سیاست رو بدبخت کنه خب شکم خور شما سیر کنیم او مسلمان هم بدبخت میکنیم نورالله هم بدبخت میکنیم زن میدیم وای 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 حیرون همی همسایه خونم شما نون نداریم بخورین شما دیتا کارا ماه چی کار کنه